چیلندی دوش پسین ساندام در دست چیلندی رو بیده محمد احوالی خوبی؟ آره خوبی؟ سلامتی ممنون سلامت میکنی چیه ده؟ شو شرحن دا قربونه سلامت شو شما همیون بچه بگم جردی یالا سلام خوبی؟ آره خوبی؟ بشین یا آمده بشین نه خواهم برم وقت شخصانی و یه آرومه یه کلمه نبودم در یخ دوی میشم یخ دوی در یخه؟ من سخن؟ شو شرحن دا نسی کن سلامت اصلا نه وقت شخصی ما حوصلم سری رد یعنی همون چی بگیه چی چه گردی این میخواه 5 دقیقه پیش بشی از دست من خونه همین میده کن بلا انا خوبي خط انا خوبي خط الباتو قلنا خوبي خونه کنستیم چه يا تشي ليه تشتغل ستونی شاد ستونی ده همون چی بیگو من از دیونه هم شد به حضرت شخصی حالا روز ما نشد روی سن ضربه ستونی پایت یادی شه چی مثلا شه دیونه شاید ما پس تی ما تسمع ويا بقت ستي هاجي تشينم مليس مس آم حرف زن نه از دم مایه میخوام من دقیقه خشم یادم یا باید هی برن او باید بیام ای باید یا منی حیات نخشني من دوست نارا تبرمني توش مال بني نخشني برم خیلی انتخاب بني لچه نخ بطور کپاتی ایتوی خنی بویا ایتوی خد یا شخص زندگی خواهی زندگی ما نیچه این چطوری زید سود و بیا رعدا شا بریسین مثلا خیلی چرا ثابت کنی با این کارت همه آمیزاد خیلی جمعه چه که تا چندی زنده شد چه بخوای توی با هم برخورد داشته بون یا با هم زندگی بد کنه خود افش زندگی تو افش بچه تو بون چه الان 4-5 تا بچه دو بیم نه آزم به بچه نمیکنه فقط به زنان مرد میکنه لا قاسم اخد نونو بالا بگم سید از اون بسه در بعضی آنه رکمشی کنه خد انطوری نیست وزو گفتی کبرانه رکمشی کنه الی اسم اشی فلان به ما فایس انو یه چی جرفت به دست چی انو چیه چی انو های زر اسرار غیده برو میراش من میری تمام حافظی خواهم اصلا در موردی چه صحبت نکنیم سیسه صحبت نکنه والا میخواستن یه روز بیان که ایش نفتن بیچید زیان تو بین تو چه پیشون بیاد چه تو بیه خواستن یه روز بیان مثلا با تو حرف بزنم این ولی خواستن وقت نشه موزی تربیه ایست چه اون بهم بینم تو یا ویدیوی زنی نمونه بهتر با خوشو یا اون رو باتم معرفت نگی قانون چی زور دزینه مو پیا فقط گونه خری همه گوخه فقط تو نه پیای بچه نه پیایی نشون یه پیای چیه شم نیمت هرچی بخه بسته نه ده نمسته بای زنه لی نجور نیمت می ای کافی و نیمت 5 متر آلیچ اسمش نهارش کیا مست خوبه
مست خوبه نه چه پاپسین من وقتی بیوتی فکر یه فدایی افعال اما چیزی نیست که بخواهی تو بگویم بگوی توی فوی نار زندگی تو نخرام مکن بخواد روی تو میدونم خواستم خراب شد بازن این چهار تا اخون میکرد من والا نورشون اصلا دید توی قلبه خواست عشی اصلا اما چه یه نیومه گام برایسته از دانکای عداشون آدم موسی چی اومد تیپی نشست میگفتی مشکل داره موسی بخی میگم موسی بگی که هرچه بود مشکل داره ایسا فهمه سن چی آقا میگه من آقا سرطان داشته و من هونه مشکل نداره زن فقط بجرده هیچ یه جیرش نه ماما هیچ یه جیرش نه چو جیر ببر یا جیری چلسی خواهی بسید یعنی قاسم تو ای چلسی خواهی بسید ده هیچ یه جیرش نه یکی کاشی سیچت دیواری خانه جو کاشی سیچت دیواری اما دیونه که من بابای جی نیرم جی الکی نیرم ای دیونه اسمته دیونه اسمته دیونه تو مشکل داری بعد پاپاسی بازار مردمی مشکل داری بچه مشکل دارم خیلی دیونه چیزی پاپاسی بازار مردمی میگیسی ده بار تا الان نوبت راه پزشکی جفتون چو باید مشته دوین دور هر بیدار به یه بونه اینی که هیچ میز برانتای داری دویده بکنه الهام ترش گفتم که باید روانی نه رد شدی نه یه روانی شد یه 8 تا مصر شد بعد این فجر خواستم راستش اومه کار یاد داشتم ما روز بیش زنگ از هم سیم زیانمون سعیدی شد ها چه بیش هم مخ شمارمون کرتیم ذخیرهش نشیم شمارش تیم هست بود مگوش خواستم زنگ بزنم نه دامش سجا وارم میده اون دمون مغازه بالا و دامش دیگه خمی بریم شدن تی پیاسی پیا ما از روزی که سجا دامه نه دنیا نشنفتی یا نه کانال هست بود کانال درآمدش نه کانالش منش بیام این آقای پراتوری درآمدش که قطع بیده دنیا و فیلم مبینیش و از روز یعنی چیزی سج اون مندام شی پیار رفته یعنی تا حالا شو درستابی نخواسته همش آشفته انگار اصلا اینها دیونه بودیم یه جوری هم خونی برام ایسه واقعا خیلی سیش ناراحتم من ای ابو شماره همون پیکر زنگ یک بزه خورد وش بگه یا این تا بیاسته جبو برام بوری نا یا اگه برداشت نه اون واقعا اومد تیمم که با سجا بولن دام یه جلده داری خیلی کن ادا وش بگه بنه جلده دار آدرس شدیدمون خوشی ریاله شده هر جوری بود کانشی شهربانو تا هم وردی الفجایی کاری لعی بحث لعی تا فیچ ایال تکو فیچ بسیل تکو خواستم فکر پنج تا بزنی نمیتونیم مطمئن سیتنامت بسیل توالان در جپو بینی زشتی یه الفج ملا اسی ایالو نبینه یه ستانی پیش نیاستم ترا نرو نه تیتق نواسم چطور اما نرم دیو نمه ای جایانه لان هلو بون خوندو نان چکن قلت یعنی ساینو قلت یعنی دیگه خواستم بزاج سایکنه زنده برا خود نه خیلی سایکنه چه مثلا زن بزونیش برا زن بزونه خود چسی چیزی نه اون عاقل میدیونه یا نه هر چینه نهاره بدین شیر را من زن نار میخوام زن زن داشته به فکرش نمید الو سلام خوبی شدی سلامتی باید کورینی میگم یه او خیشقومی ما بیو رو او سجا و داد یا حقیقتش شما چی بیگه ایگه سجه خام همو چی ناراحتان سیشی خواستم نه سجه بریده چی چه شدی
نه اگه جاشن که خوب بود اصلا همون چی دیگه این چند روز پیشون رو بیم و هاد نهار محصاب ما خورده بود الان چه رو بگونی بالا؟ باید دیریه یه کار بکن من زنگ میزنی به جله دار من روی سج ارچنت آدرس شبیه بریم بایمیش و یه مانجی باش که شما هم بفرستیم خدا میگه رفتم من شهر یا ایگو حالا ایگو دامشه جله داری جاش هم خیلی خوبه ایگون با اصلا سی جاش نه اصلا بگو جاش کاری جاش هم نه اگه الان شما جله داری فرستان سی زن گشته ده هرچین برایم او رو کوبویش همه فرسته نشید خیلی چه راحت بتا زنی میخواد آسان 91 0991 884 84 86 65 سوی دستگیر ایمان صوت میدم میخواد سوید میخواد الو سلام علیکم خوبی؟ الو خوبی؟ آره خوبه؟ بوش مو ای صاحب میسجی بیان چی مثل روز پیش آورده تیایی آورده سی شما تیایی آیسی هم عزیزی میخواستم من رام یه سج ادا تیتر راستش میگه چند روزش ایستجی آورده مثلا بگم چطور آشفته و بیرون میخواستم برم شاپ پس اگر ازازه بید نه یه چه حرفیه عزیزی یعنی به کو رفته چی نیستوش یا اما گذاشت خوبه فلان به ما انچه هم رو خواهم ارطوری زفشی چه رو میگه دتا بیان گفتم یه چیز بس میدی همه چه که دتا در زیودیه ولی الان هم پشیمون رو بیان چه دامه رفت و الان ما کو را برن دنبالش بجردم مثلا مال کو منطقه دنبالش بجردم ایسته جا همین سردر دنبالش بجردم ها خب باشه را یه خطر دیویش حتما اعتدام بده در دمی شما را اعتدام بده خب باشه لا یه دیجه وقتی هم گذر رشه یا دیج هر جا نه من این خمه خواستم نه عزیز همون استرس خون یه جوری بیچه خب باشه قربونه خدا دیگه چی؟ یه خیلی سجا گام چردم اگر مورو چوردش سج آروم بی چند زیاد این نبی که بگم وحشی بو یا این همین داخل حیات بی دل نبست دل نبست و سج رو من رفت نوم کو رفت هرچی میگه دنبالش جردم نمیشتم حتی اگه به یایا هم نگفت اگر ریم نبی چه یایا هم بگم نمالیم الان با کو رفت و دیگه همین سردک دنبالش میرم؟ میگم همه گفتم یایا آدم اینیه چه علامت سترون
میزنم بدنیشان درست برن دنبالشان کوبا بره بیا یخواه هواپسین دمپزین چه واقعی چی بود برای بگردیم میلای سجل مال او بازی شماره یایان هم رد کسی کارا به ابزنا دین داته شمارش او رو بفرستان سی ساعت کنه شماره هست بودی نیست توی دنبالی بجرم یعنی دی بینیمش؟ این زمینه اصلا تامو ایسان برام نایدیم شانه بشی رکولو خورمونه تامو برام حداقل بشی تیمو ممنون تامو برام یه بجردم و اصلا اون کلو باید بجردم اوه اشتباه خوندی هلو بیا پیاشی حالا تو به چه طبقه یه دینش فرما ایش نوسینش خب یه نومباسه یه چشمش هم کوری اما جاسه یه چشمش کوری نه به چه طبقه یه دینش به سامان ساسانو باشه نتاشون به زنگ هم بذار دست در نکن شهر خاتم خانم من فرقوی علی خدا باش الله بخیر داجی من اصلا نگفتم دنیگو آقا ما نمی‌آمدیم ما یقان آورد واسه شکایت دارم واسم تنی یقان شناسی خود درسته؟ یقان نمیشناسم اومد ازش شکایت کرده چند بار مزاحمشو بیره که تاش زیه بعدش هم داخل زندگی شخصی دخالتی کنه شکایت کرده ازش چه داره الان چه داخل زندگیشون دخالتی کنی زندگی شخصیشون چه زوجیری کنی یه زنی که من بیاونه زندگی شخصی آقا زن به تو چه ربطی داره زینه منه به تو ربطی نداره عزیز ببین اومده شکایت کرده این الان ما چه باشی هم داره میخواد فسیل چه بابی هم داره اطلاع میدی هر دادگاه خاصی میام تو ای بی اجازه ای صفحه خیلی کنی داخل اولو چی تو می زیر مزام زینه مبینی بی اجازه نیمه نیمه اولا یه آقای بیانه عزیز. بعدش هم با اجازه تو صاحب اولی نیست الان او زن صاحب اولی سکون. با اجازه او زن اومون که تا حالا 4 بار 5 بار من تهدید به قتل میکنه همه شخص تا حالا نوشته یه 3 بار یا مزام میابویه زندگی من یا خان نابود چی آقای عزیز یه لحظه. آقا خبر خانم شبینی من در مورد سه صحبتی کنه آقا عزیز آقا به خبر تو چی اینشونه آقا در زنا یه من اصلا لحظه. خبرم با خانم صحبت کنم این یه جیب به تو ربطی نداره یه لحظه اصلا ما آقا فقط یه اومدیم اصلا اینجا آقا، این خانمشه خب این خانمشه خب خودش اصلا مشکل داره خودش اصلا کدام با این سرباز ما آورد دستگیرش کنه بعد آورد چه زور می‌دستی همین تو که زنده من خراب کردی باز زنده تن خراب کنم زنده من روزی بحثی زنده چی نه زنده داخل زندگیشون چیزی دخالت برای خانمش بپرس چی دخالت چه می‌ذاره الان کاری ندارم آقا اومده شکایت کرده که چند بار من طلاق شکایت تاش نکردم میام دادگاه آقا، را آقا، میام آقا بگو نسبت شما الان باید بیام دادگاه نه الان نه خب الان اگه صورت الان رسه الان نیستن نمیاد بزن رو پرنده شکایت یه چه بیایه اینی دوری بیاری من میترسم آیه سکون آقای از قانون هم میترسه ولش کارش میسازه چه بترسم شما چه جرمی کاری انجام خانم؟ نه ظلمی انجام نه هیچ جرمی انجام چه نه نسبتی با اون خانم داری چه نه چه نسبتی داری او خانم این مشتری مغازه میاد فروشیم بی یه ماشین نرم برسونم بردیم شروع تا یه قلدر بازی داره من اعصابم خورد این شوهرشه. حقیقته ضرب شد در خدمت ولی مزاحمت من مزاحمت کسی نمی‌بینم تا الان چند بار کتک نزدی بریم چه نه آقا داره جواب پس داره میدی. خانم جواب پس میدی چه نه یا دادگاه
من شکایتی نکنم یا قایسه یا قایسه مو تو برو ما کار زنده میخواد چیکار میکنی آقا یا میزینه میگه یا آقا ما دخالتی که زنده مو بنام انا کار باش پاش من یه لحظه مثل زحمتی یا خانم میکنی داشت نظام شو بی خانم دار کمک یا دار آقا آقا چه که بچه شاکنه حس تن و زنده خشی کنه حس زنده خش نابود یا خوش زنده اصلا یا خوش زنده ما تشریف باطن مشخصی کنم فعلا سبب تا تشریف باید مشخص یه زنده خیلی خراب کرده الان میخواد کمش کنه یعنی خانه میشه رو هوایی اصلا آقا که بچه‌م چه ای آقا تو بی خود چه دیگه ای آقا تو بی خود چه دیگه یو یه چند بار همین کارای دیگه نگیم که کمک کردم ولی یه کمک نکنه ما اومد میگه چه خیلی بایی میسی چه من همه چی یا آقا اصلا چه کاره بایی آقا نکاش به زنده می دخالت کنه زنده میرن نابود داب شناسایی خواهد سرما فرما اصلا چه کاره چه کار شناسایی بخوایی اصلا چه حاله تو اینو به تو بگم من آقا شکایت منه نکرد من آقا شکایت منه نکرد برای میان داد هزار بقیه قرارش سنجی‌تر میشه ای خیلی هم باید بیام خانم الان هاشم دستشویشو ندارم ای فهمی الان یا آقا زنده من نابود چه ای آقا هم زینه مفرید داده راضی نیست انتظار داری که مچت کنه یه که من چسی نیکنه یعنی از سب که من چه خبره داره زندگی که نابود سرکار من نگوش شکایت مانه یا باشه من نگوش دادگاه من نباید مانه بخوام برای تا دادگاه مانه بفرم هر روزی بویه متنیده دست من اولین بار مأمور یادمونه من چه بدایی بسید هیچ خیلی یعنی تایی با چیه؟ آقا عزیز چیز نظامت ذاتی الان مامور یادمونه نه؟ چیز نظامی بود من جواب قاضی دام که سربازیه سرباز ما بگم چی من بگم چی من میره بعد بگم یا آقا شکایت چی گفتی به داخل سلامت گفتی به من نمد خالتی یه واسه میان یعنی داد ادیچی داد باشه اصلا به تو چه درمن رفت داره ما سه پرنده دومیم پرنده دومیم خالتی دومیم نه نه واسه خالتی کنه داخل زندگی مردم کو زنده ایشه کو خانم اصلا به تو رفت خانمش کونه آقا از دای زیاد بلبل دستم زدن دستم دستش بعد بوله تو خود خیلی دستم بزنی بزن نایشه مو تو رد بزن بیا دارن چیکاره اصلا شاید دارین قانون زیر پای این ایشا نه بزن قانون چیه پایین الان دولی خانم از چقدر دقیقه سرباز که بی اجازه بیان داخل تو بعد نگفتن من اون نظامی چه خدمتی که نگفتن در بزن بیا داخل درزه علامات گفتم بفرما چه سرباز دولته سرباز دولت که میرن جواب دولت میدن آقا از ما دیگه خب مامور مرزی اون میره بعد بگم چه دخالت نکه داخل زندگیش ابلاغی یادمونه تشریف نیکیش آقا ابلاغی یادمونه چی به دادگاه جواب یه دادگاه مشکل نه جناب بریم سعی می‌کن همین تو که زندگی ما خراب کردی شهربانو من میام زندگیتون خراب کردم چون این آقا خیلی کاری بد نیستی هری زندگی خودت رو برو و سلام زلایی نخیجرم باید زلای زینه هم بشه که این کارای بعد دست زنده برو سلام کارش نداره در خفا بود قصرا بریم مردم سرباز دارید دفتر بریم مردم زنده بریم خفا این بلای لمه سپیو یا باید کبرا بریم باید فرا بیسان بایی اصلا ما اون سیستم ما یه
جریان درست توضیح بدید یه کاری داریم سعی ما کن خیلی زنده چیزا نمی‌دونم. زنده نهاری زنده من خراب چه خواست زنده ترن خراب کنی گوش این میگه گوش این میگه به خانم گویی آقای نمت داریاب اذیت میکنه یه هم یه مغازه داشت اون پشتش هم میره خریدم اوسا درش نبیش مثلا برای بگید که مشون کتابی اسرار کمکش نچه اومد کارجری کنم کارجری کنه پیشش بوده دومی و دام برد او یو یکی من نیکنه نه آقا خواستم خیلی مرد بود الان اون داشت نمت داشت اینه که تا چیزا یه قانوناتش تا خود خوش کمک شد حتما با کمک نه یه منظور چیه اصلا قصدیتش خیلی نه حضوری چتیگو نیست حضور چون نمت دست از زنده من وردا زنده من آره تو نهار زنده ای تو نهار چه کار زندگی شاد و ماشاءالله چه ما من یه تشکلی از این دست زنده در من نکنیم نبود چه اون دستش سمت در نکه دستش از خیلی آبی خواستم خیلی مرد خوبی اذیتش نکن نه مامن کسی که میتونه زنده کشه اداره کنه مرده کسی زنده کشه اداره کنه مرد توری بود الان کوره کوره صحبت همه بچه دوره خب یه چند بار چی کاری نمیشی بینا چه کاری من حالا بهتر کمک چشی کنیم من مشکل ثوابم داد نه ثواب من نخوام ثواب من ثواب نمیخوام اونش بشین زنده بشه درست کنی من داشت میره چه اومیو داشت نکشه چیزه آقا ذاتش یا دونه که مستطع حساسو همون کار انجام میده یه زنده خشه درست کنه درست کنه زنده خشه درست به کنه کمک چشی کنیم تو سرش اساس نباد کمک کنیم نه میخوام تو چیزی کنی حقیقتش مشکل روانی داره روانی اسم ده چه صافت عاشق دوام کردیم حالا من سال سازش برسید تو در مورد قاسم صحبت شد اون مرد خوبی من یه تشکری از کنیم نه مردی که میتونه زنده خشه درست کنه هیچ خوب نیست چه شخص زنده خشه نابود حالا ساختمون رو یه ساختمون همه چی ساختمونی بود و بیاد سکات کنیم یه کفش داغی بیشی آقا خواستم امی آقا نصیره چه بهتی گفتم طبعا آقا خواستم تشکر کنیم این مدت که ما چون شدیم الان انگاری زن دیگه رفتار نشون دیگه پیدا آمدنی طرفش میدونم یه ما رفتم سه کاری نمیرم من یه دست پایی نمیتونم نظام شو بی تو دوشی دوشه نظاتی دیدیم عمران یه تشکر از کنه قدانی از کنه ما وظیفمون تو وظیفه داشتی تو چه وظیفه داری ایگو مرد تا کبرا ایگو وظیفه می ایگو خام رفت کبش کبرا کنم ایگو مرد تا سارا ایگو خام کبش سارا کنم انا یه چیه قیچی کنی مثلا قیچی کنی ما قصد نمیشه بخوایم زندگیشان خراب یه خیلی خواهد زنده نخراب کنی و خراب کنش کنی اون نعمت تیری چند وقتی شوهر خانم al-Banin بیا اصلا نتیجه زندگی کنی نیست الان یه وحبت درخواست طلاق یه داره وحبت خواست طلاق شد باز هم نیت از این کنی یه خراب اصلا یه کارن ایکنه باشه اشتباه شد تو دیده همون چی اشتباه شدی وکی هستلا دیدی همون چی یه خفا بود خفابی روانی اسمته دیوونه اسمته تو خود دیوونه ای من هم دیوونه چی تو خود دیوونه بی کسی که دنبالی کاری دیوونه روانیه بسنه 10 بار که تچی خیلی 1000 بار حرفشی زنم 1000 باری به میخوام باید مشته دویدور این نیام نونم نیا بشینی زنده ایمونه درست کنه این رای میخواد زن بسونم چی زنی الان ایران داما زنه نگم یعنی چه؟ الان این آقا اومد ایگو ای دست درد نکنه دست دیگه دست بدید چی جاری چی بگه دست داره که بدید چی جاری داشتیم روانی آقا نمت داشت یه خانم داشت که تو چیزی خواست بکشه زنش بی حق داشت آقا ما یه تنی ها یه تنی میگه که تو چی زنی چی هایی بگو چی هایی یه مشکل روانی داره ما بریم نه بشین دقیقه کار دارم باید کار دارم ما اینو میتونی که نتما بریم کار ازیت بشین دقیقه چه آقا چی مثلا بگه چی یه تنه زنی کوی تا آدم اینه نیخوام بروه نیخوام رو باید چی بگه مثلا زشه که دای مزنه دشی خواه زشه که تجیب به یه ربطی نمید اصلا اطلاع
نسید تا ایسه شو میخوام ازش زیرا بکنم آدزرا بگویید تا بید اوسه ها ولی همه الان کار چه زان انجام بینه داره فقط یه امضای اون نعمت بیا امضا کنیم بیا همه چیز مثلا میخوام خدایا چیز زندگیشان خراب کنم و فکر زنده چیزی ما سرطانی خراب نیست شد. فکر چیزی کنی نی فکر ما میگه ما بودن سیمی توضیح داده نعمت داشت که میزه قاسم اومد نزاتون و قازا هیچ ربطی نداره چیز زمچه که چیز زنی چی يخاط تلاو وشي خاط تلاو مبو هيك رابطي نارو خاصة تربیه تشوفی خاصة فقط خاصة ده من خرابي الان اون زبان اسمانتی خیلی فیلم دعواتی هم کوی کوی زنی چیزایی داشته تشوفی چی احمقی هایی که سرباز یاداری نه خواهش ما همیشه این مشکلات ایری داریم نه همون چی دیگه چی بگم ایشا مشکل ایجاد کردیم یا چیز دیدی اصلا بخوام کتشی چی تیگوی همون چی بگه هر انسانی بینی یه چی نه هیچ ظلمشی کنن همون چی بگه قلب آمه در بیا آم ناراحتی ما همین دست در نکنیم مشکلی داشتین هر داشتین میخواد زنی را قاسم بیاری میخواد باشه بکاری ما قصد نمی‌کنیم خانم شهربان فقط اون یه تغییر تشکیل اشکی مون دست دادن اون میره تا این نعمت میره دوباره اوقات نتر به خانم هم شکایت چشل نعمت در نیای دادگاه با بیاوری امضای کنید به چی دم گیرفت اینا کار چندین خاطر داشت تو زایمبی 10 بار تلاوت سید اون چیزی بخوام زندگیتون خراب کنید خدا نچرده بخوام یه اتفاقی بیفته تا پس ما دستی که چه خرم تا پس این حق این چفته است هیچی واقعا یه نه درک نروی یه آدمی عمر ایرو یه مهمون عمر ایری بش بود بفرما بشی درک نروی اوسی بیم سالمون من روانی نیستم من دیونه نیستم چی مثلا یا تشکر و تکری بگه دست در نکنه من تیپای کنم شده دیونه ای خواه دیونه اسم که حالا ما قصد نمیشه که زندگی تا شما خراب ما زندگی خراب و بید پس زندگی همون چی بگی با هم دیونه بود زندگی دیونه اسم دیونه قیافت نست تنها چی دیونه بگید همین چی دیونه اسم همین افتینا خودمون چه رفتار دیونه همون چی بگی کار دیگه معلومه هر چه دنبال زن مردم دیونه روانی هر چه من این چند وقت اومد من اونه ما ایزن سعی که بپرورش مثل اینجوری چه زندگی زد کنیم زندگی تو درست کنیم خدا نشه زندگی تو خواهم نبودم زندگی ما درست بشون نیست ایجا دست اصلا زندگی ببردارین یا بوی تغییری کنیم کارتون اصلا ولی تا ایجا یه زندگی متخلطی کنیم دوشم ایزن اومیرو پیجم ایزن اومیرو در روز پیش هم ایزن اومیرو هر بلا یکی نیاری هر بلا باید چیه؟ 10 روز و 15 روز من اصلا جایی رفتم نه تو اصلا تو هر بلا و یه بهونه زنیه در آقا خنده دنبالی داشت من چه شیخ کم خرید کنه و ماشین رسوندش داشت کشتینا بی خود چه؟ نه دیده مشکل خط بخیلی چنه حساس بویه هم زندگی چنه بویه بخیلی زیاد سرچیز بویه و ایچی حساس بویه سانی پیزه نه من اصلا هیچ حساس نیستم ولی دلم نیخواهی آقا ستار آبی چه همه هر چیز زد که میلی علبشو کنی و قاسمی رای بینشو سیزه شاید یه قسمتی بویه حاکمه شکلی الان چطوره خیلی ناراحتی دیگه ما تمام برای ما سون بخش دست من نگون تمام برای خواستم الان سایت زندگی تو درست باید ما در خدمت یعنی تو باید شکایت شده اصلا دلیلی مطلب پسند یا چون باید شکایت ما همه پای شکایت اتمشون میخواد یه چهار یا نارمزی به می سرباز ارداش شورده شده همه کاری کنیم و نیمت چی میدیدم اصلا
خجالت بکش دست دمت همین موفق بود یا تو یه اساسی تمرین بلژیک تو بتونی زندگی تکی بخیتی اصلا خدای نامید خدا حافظ خاصا خیلی بازی خوبیه خوبی کنیم خوبی هست میرم خوبی یعنی چی زنده مردم دخالت می‌پسد از برنامه برمونه برده چه پلیس بیادم ده پلیس با سیسی دندری ما سیسی بیاره بین مردم این همسایلی بالی ما چپته بود چپته بسی هده هم اردفتنه ویا پایرو کو ویا پایرو برمونه بردی کو برمونه بردی کو یعنی چی نشمه ها پاک کن بیش تا بیچاره که امنی اونم میوچه هی استنیمان ابرمونه بردی پلیس کن بعد چه بی بعد چه بوده سرباز سیسی بیادم توی ما سیسی بیایی سیسی سرباز بیایی رو شهربانو ما به اندازه خون اصاب خوبی دارم انچه باقی ده اصاب خوردی نه آنه چی تیکاری لگینی تو خود اصاب خوردی داری خیلی اصاب من هم خورد کنیم نه بوی شهربانو بکنی سیسی باسم گاب رومونه بردی کسی ده همسایت چه تشریح کنه سیسی سرباز بیادم توی ما چه بازن مردمه چه بازن اجازه ما بخواست من همه سرباز بگفتم آبرو تیره چه تو کاری کنی ما خفا بودم تو خفا بود ایسا بطی وقتی زمان رو ورد دست مردم محلینی الان بیا بینه چه بلایی از سرمون آوریز نه چه کاری لی چه تهگینی دبو کار خوبونه کنی دنی خیلی بشه کار خوبونه کنی تو کار خوبونه کنی یعنی چه سیست مزام زنده مردم بود سیست مزام زنده مردم بود چی هم نماهی چی کنیم چه تی مثلا رد زنده مردمه بابا چه صافه چی میشه مردم هرچه های زنده شکنی خاطر جاغو ای خواهد چی کاری کنی به ما رفتی ناری به ما رفت ناری چه مردمه چی کنی چه تی رای کاری لکنی بگی یا حضرت عباس خفا بود خفا بیدی همه نگفتی چه سیستنه تپر را بیدیه سیسه خفا بود تا پره کاری لبگیدی سیسه خفا بود ای کارات سنه چه تیکنی میلیان یعنی چه؟ او آدمی که هفت نیای آدمی که اینه آمنه هفت سیت جاتو بزنی هفت سیت جاتو بزنی ما تیگه ناراحتم بود و چه ناراحتی و چی میره شما نه چی میره زینه که اومده چه کری چی خاصه شما نه خزالت بیچه خصافه و این کاره دیگه این رفتاره لیه یعنی چی زنده مردم هر جای زنده شکنی بیشی زنده دکو خود زنده نیکنیستی ما مزا مردم زنده شونه کنه خطی گونه چیدو یا ما دیونه یا ما روانی ها تو چه سالمی زنده مردم خرابش نیستی زنده چی نخراب نکردی تو همین فقط که رکیمش بگیریم نه زنه کفشم و ما از چه خواستم فقط نکنم ده همینه نگون بگون چه همین حرفه نزنی نخیر بگون چه که آبرومونه مبه که یه همساله داری که این داری که آبرومونه مبه خفا بی همون تا همینه دینی خفا بود
تپسی قضا چه لیشو تبغار چه لیشو داره چه جیشو خطه باید چه رای دنبال زنین مردم چه لیشو خطه باید چه لیشو تبغار چه لیشو تبغار منه چه لیشه منه هر چه لیشه هر چه کار لیشه کنه چه لیشه زنده ما منه خاصم سرسید زنده ما خاصم منه سه نابود کرده البته واقعا میخوای زندگی کنی البته خیلی مجوز باید زندگی کنی چه دنبال زنین مردمه چه دنبال او چیه تو میخوای منی خواهم تو خیلی رئیس منی خواهم چرا دنبال زنین مردم منی خواهم سانی مقصد کنه بخرم سانی هی بگم نه هی وای زندگی کو وای روزگار کو وای بدبختی خمونه کو فرد مردمه چی هایی منه ما هی سیکنی سانی مهی بگم فاقصی ایگو خواستم برای زندگی نشه تا چی پوش به موزامی ایگو خواستم برای دامازانی من تا چی پوش موزامی مثلا خیلی چی ثابت کنی بخیر زندگی کنی تو میخوای زندگی کنی بخیر الان زندگی کنی نه زنی لکو بلیت چرده نه بلیت چرده بکرد برنه بلیت چرده نه تا زمانی که نفهمان تو مشکل روانی نوری کار به او قرآن خود روانی هر پیفهمه تو مشکل روانی نیاری اون تو باز صحبت معلوم چی روانی هر پیفهمه معلوم چی روانی مشکل روانی تلوی روانی دیگونه معلوم چی روانیه تو چه تاپاسی ندید زنی مردمی روانی یا همون چی من هونم نشستم تکون نیخرم تکون نیخرم مشخص اون معلوم چی روانیه اون روانی چی نیست زنی مردمی روانی چی نیست زنی مردمی مثل من نشستم خیلی زندگی میکنم زندگی همینه که مردم یان یه چوری هم راست میکنی مردم سیسی یعنی زایان سن یعنی زایان سن آقا سیسی یعنی مردم سی کارت کنی ها مردم سی همین من خفتش نگفت یه دفعه میوری تاپا نیتم نواشی گمیو پاتو تاپا زنجش زنی تو تاپا یه رایته یا یه ساعته بعد دوای خدا گمیو من نه آبرو به دست بودیه دست آبرو نه بودی میدم هر پیتره چی میگی بسی نگفتی چه صافت یه زایده دیگه گیرده زایده کنه به خودی نبرید دنبال زنین مردم چه صافت تاردی چطی کنی مصابری چطور دست رفتی ولی خواستم یه زندگی ده نیست یه زندگی ده نیست سیما سیسه پیلیس بیادن توی ما سیسه بیا کسرده کشتم کسرده یونان که ده یعنی که خطی بوده روانی ها بینا قصه کن حالا و قصه کن حالا ما هر چیزی قصه کن ای روانی حالا و قصه کن اعتراف کردی که روانیم نه؟ قصه کن روانی ها و قصه کن ده اعتراف کردی کسی رو بزنن مردم خب بی تابرت دکتر دست به گفتی روانی هم بی تابرت دکتر روانی روانی چی میشه؟ بابای تازه خود گفتی روانی رو بیان دست کاله نمیادون تازه خود گیم روانی رو بیان میخوای بگوی نه؟ تو خزانت بچن میخوای بگوی نه؟ خزانت بچن نگفتی چی بگی که من روانی من ذات بوم به دنیا آمدن چی بگی که من روانی من ذات بوم به دنیا آمدن زنده مردم بود ها گفتی الیا
احتیاطی رو این روی یا زنده مخاطی هستی سایه دوری ده مشکل بایستنه حتی خواه بلیزا بوشد مثلا شام مقصر زنش بود شام مقصر زنش بود تو چطوری؟ دونی چه حقیقتی دون شهربانو جیتنس های بیزیز کنی؟ هر پیستو بزی اخواه و ریستان صافونه اماری چویم اماری تاتی این رفتار دوری با خدا باید نیا خدا باید ده بیزیز همه تاتی رفتار دوری حرف مزه هم بگه خود ده بیزیز ایده چی همه هر زمانی که این خاصی زندگی کنی هم بکن من از همین الان مایان که آقا زندگی بهتر زندگی نکنی هیچ کاری نکردم خدا دونه خواندونم پیر دونه پیغمبر دونه هیچ کاری هم نی به هیچی هم میترسم به هیچ کاری هم میترسم خب من مطمئنم خب مطمئنم تو فکر کنی میده خفا بود من فکر میکنم این رفتار نه باید درست کنی این رفتار باید درست کنی این رفتار درست کنی